با سلام و درود یا درود و سلام به همه شما عزیزان در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 55مین برنامه از برنامه‌های اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. هفته گذشته پر بود از خبرهای رنگ و وارنگ. ابتدا یکی از موضوعاتی که این روزها ورد زبان تمامی مسئولین هست رو بررسی میکنیم و بعد اندکی در آن موضوع تفعول و تفقل میکنیم. بعد اندکی راجع به دستاوردهای نظام تأمل میکنیم و در نهایت هم آخرین کنفرانس مطبوعاتی رئیس جمهور را تفحص میکنیم. یکی از موضوعاتی که این روزها خیلی راجبش حرف میزنن، یعنی از چپ تا راست، راست تا چپ، شمال تا جنوب، همه مسئولین راجبش صحبت میکنن، چیه؟ اقتصادی با اقتصادی، شرایط اقتصادی، توجیه اقتصادش، این مشکلات اقتصادی در اقتصادش نگاه کنید. اقتصاد فکر می‌کنم برای اقتصادمون در عرصه اقتصادی، یعنی اقتصاد ایران، اقتصاد، بالا آمدن اقتصاد برای اینکه شما هم بهتر متوجه بشین که چرا این روزها همه راجع به اقتصاد صحبت میکنند، میریم اول چند تا گزارش اقتصادی با هم بررسی میکنیم. بدهی 700 میلیاردی ایرلاین ها. 700 میلیارد بدهی دارن ایرلاین ها. مدیرعامل شرکت پخش فرآورده های نفتی با انتقاد از افزایش بدهی شرکت های هواپیمایی گفت این شرکت ها از محل جابجایی بار و مسافر درآمد قابل توجهی دارند و با افزایش مجدد قیمت بلیط دیگر بهانه‌ای برای تعویق بدهی هایشان ندارند. پس با اینکه قیمت بلیط ها رو مجدداً افزایش دادن و پول اضافه تر از مردم میگیرند، باز هم بدهیشون رو به شرکت نفت که اونم یه جورایی مال مردمه ندادن. 2027 میلیارد تومان شما ردیف گذاشتید، تا الان کمتر از 10% به ما دادن. برای همین ایجاد شبکه و حالا اسمش پزشک خانواده و ایناست. پس برای پزشک خانواده و اینا هم چیزی حدوداً به 1800 میلیارد تومان دیگه امسال کم داریم. با اون 700 میلیارد تومان بدهی ایرلاین ها رو هم دیگه این دو قلم اجالتا میشه 2500 میلیارد تومان. خیلی پوله ها. پولش از کجا باید گیر بیاریم؟ تو همین پرونده بابک زنجانی یک چیزی بیش از 2 میلیارد و 600 میلیون یورو وجوه مطرح است. باریکلا بابک زنجانی. فقط یه فقره بدهیاش که مشخص شده 2 میلیارد و 600 میلیون یوروه، یعنی یه چیزی حدود 10,000 میلیارد تومان. خب پس بگیرین دیگه این بدهی رو. تلاش خیلی جدی داریم میکنیم. این که حالا ادعای زیادی شده پول در خارج هست، ادعای گفتن ما میتونیم پول رو بیاریم براتون، خیلی خوشبین نیستیم. خیلی خوشبین نیستیم یعنی چی؟ دنبالشو بگیرین آقا جان. کشور لنگ عزیز من. با 1/5 این پول میشه مسئله پزشک خانواده و اینا یه کل کشور رو برای 1 سال آینده حل کرد. با کمتر از 1/10 این پول میشه بدهی چندین ساله شرکت های هواپیمایی یا ایرلاین ها رو که به شرکت نفت دارن رو پرداخت کرد. متاسفانه دسترسی به وجوه نقدی که ایشون ادعا میکرد در خارج داره چیزی ثابت نشده و دسترسی به اون پیدا نشده. پس خیلی خوشبین نیستیم، یعنی اصلا پولی در کار نیست در خارج. آقا جان اصلا این بابک زنجانی ولش کن. بریم سراغ بانک ها. بریم مثلا برای وزارت بهداشت از بانک ها وام بگیریم. بانک ها که همینجوری راه به این اون وام میدن. ادامه تاخت و تاز بانک ها در مسیر بنگاه داری. معاون نظارتی بانک مرکزی در نشست خبری امروزش با دادن آماری این تاخت و تاز رو اینطور مستند کرده. زیر مجموعه خودشون پرداخت کردن، باز هم در مقطع پایان تیر ماه 112,000 میلیارد ریال رقم دقیقش. 112,000 میلیارد ریال، یعنی 11,200 میلیارد تومان بانک ها به شرکت های زیر مجموعه خودشون، یعنی به خودشون تسهیلات یا همون وام دادن. باریکلا واقعا. بعد اون موقع این شرکت‌های زیر مجموعه خودشون یعنی کجاها دقیقاً؟ یوسفیان ملا به تسهیلات 8,000 میلیاردی یک شرکت خودرویی که غیر دولتیه و به صورت سهامی اداره میشه هم اشاره کرده و گفته مدیران عامل و هیئت مدیره این شرکت افراد صاحب نفوذ و سهامدار در بانک‌های خصوصی کشور هستند و پول رو در اون بانک گذاشتن و سود حاصله رو بین خودشون تقسیم میکنن. یکی از این شرکت‌های زیر مجموعه بانک‌ها یه دونه از همین شرکت‌های خودروسازی بوده
که مدیران با نفوذش در یک فقره موفق شدن 8000 میلیارد تومان از اون بانک پول بگیرن. بعد بردن گذاشتن اینو تو بانک خودشون که مثلا بانک خصوصیه. بعد اون موقع اونجا سود گرفتن بین خودشون تقسیم کردن. و اینجا یه سوالی پیش میاد که سود اون یکی بانکه که 8000 میلیارد ازش گرفتن و کی قراره پرداخت کنه؟ وام کلان گرفتن، اون وامو پرداخت نکردن، دارن جریمه‌شو میدن، سود جریمه‌شو میدن، سود یعنی 3 تا بالای اون وام دارن میدن، اون رو میکشن رو قیمت خودرو. چه ربطی قیمت خودرو داره؟ آها، یعنی سود اون بانک اولیه رو که بازم یه جورایی میشه خودشون رو میکشن روی پول ماشینا و از مردم میگیرن. واقعا مملکت عدل علی که میگن همینه ها. خب آقا جان بعد یه فکری به حال این اقتصاد کرد دیگه. یعنی چی؟ امروز وزارت کشور وعدهگاه استانداران و فرمانداران سراسر کشور بود تا با توضیحات معاون اول رئیس جمهور و مردان اقتصادی دولت از جزئیات سیاست‌های تازه اقتصادی دولت آگاه بشن. باریکلا. شاید اونجا حداقل یه راه حلی برای این اقتصاد پیدا شد. این گرد همایی به مناسبت هفته مساجد یه مهمان ویژه‌ام داشت که چند درخواست از استانداران داشت. مسجدهای بین راهی ساخته شده 700 تا مسجد، ولی خیلی هاش ول شده. یه نظارتی در میادین میوه یه اتاقی ساختمونی برای نماز باشه. در طراحی مساجد بزرگ یه مسجد کوچیک تو مسجد بزرگ بسازن. مثلا نمیتونیم ما یه مسجد به این بزرگی رو سرد کنیم یا گرم کنیم برای که یه نفر میاد نماز خونه. حقم با اونه. خب برای یه نفر نمیخواد مسجد بسازین اونم 700 تا. یه اتاق بسازین. به جاش بریم مدرسه بسازین که اینقدر کم داریم. اینم آخه شد بحث در جمع استانداران کشور که راجع به اقتصاد میخوان تصمیم بگیرن. رئیس مجلس که به قم سفر کرده در ادامه دیدارهاش با مراجع اعزام تقلید و علمای قم امروز با حضرات آیاد مکارم شیرازی و صافی گلپایگانی جداگانه دیدار کرد. آقای لاریجانی اوضاع اقتصادی کشور رو همراه با رکود و کندی ارزیابی کرد و گفت با وجود تلاش‌های دولت موتور رونق تولید را نیفتاده و باید بسترهایی فراهم بشه تا سرمایه‌گذارا برای ورود به عرصه تولید ترغیب بشن. بله واقعا هم این مراجع اعزام خیلی از اقتصاد سر در میارن و کمک بزرگی میتونن به رونق اقتصاد بکنن. برای همین رئیس مجلس بعد کار زندگیشو بذاره زمین، بلند شه بره قم پیش مراجع اعزام تا این چیزها رو بهشون توضیح بده. آهاد مردم نمیدونن چه کارهای پیچیده‌ای دارد انجام میگیرد. آقا جان اصلا ولش کنین اقتصادو. اون 2000 میلیارد تومان هم برای بهبود وضع نظام سلامت کشور نخواستیم. میخوایم چیکار؟ مردم سالمن دیگه. هوای سالم، غذای سالم. حالا درسته روغن پالم میریزن توی محصولات لبنی کشور و مردم قلبشون میگیره سکته میکنن. اما بالاخره غذاهای دیگه‌مون که سالمه. لیمو ترش سرشار از ویتامین‌های آ، ب، س، کلسیم، فسفر، منیزیم، آهن و پتاسیم. سالی 400 تا 600 هزار تن لیمو در کشور تولید و چندین برابر آن آب لیمو وارد بازار می‌شود. ببخشید یعنی چی؟ یعنی آب لیمو به کشور وارد میکنن؟ این قیمتش هست حدود 7800 تومان زده. حد اکثر 50% 1 کیلو لیمو ترش آب لیمو میده. پس این 3 کیلو و نیمه. یعنی شما باید حداقل 7 کیلو لیمو ترش خرج کرده باشید تا در بیایید این. میشه 21000 تومان. بدون بسته بندی، بدون اینکه کارخونه باشه، بدون پول مالیات بدید، بدون پول برق بدید اینا و تمام این باید این در بیاد چقدر؟ این باید در بیاد یه چیز معادل بالاتر از 30 تومان. یعنی ول کن دیگه آقا جان، شما همش می‌خوای ما رو بدبین کنی به محصولات کشورمون. خب شاید اصلا اونم خواستن ضرر کنن. حالا اینی که شما بررسی کردین توش چیه؟ به هر حال این مواد شیمیاییه. این نمیتونه آب لیمو باشه. کسانی که تولید کننده هستند و متقلب متاسفانه میتونن گاهی اوقات به گونه‌ای تقلب رو انجام بدن که فرآوردهشون عین در واقع استاندارد تولید بشه. واقعا یکی از موهبات بزرگ نظام مقدس برای کشور در طول این 35 سال گذشته رشد اخلاق بوده در همه این زمینه‌ها. به همین سادگی چند اسید و ماده شیمیایی با هم ترکیب می‌شوند و به آنها نمک و اسانس اضافه می‌شود. از اون رنگا هم میشه فهمید که هر کسی برای خودش اومده یه فرمولی درست کرده و بر اساس سلیقه خودش مثلا رنگ داده. خودش یه مارکای معتبر استاندارد هم داره انشالله. متاسفانه اینا از نام استاندارد از پروانه وزارت بهداشت هم استفاده کردن و اینها آب لیموهایی نیست که آب لیموی طبیعی باشه. یعنی مارک استاندارد دارن و تقلبیان؟ خب مردم از کجا بفهمن؟
استاندارد چه جوابی میده؟ ظاهرا این موضوع به مذاق خانم استاندارد خوش نیامده و از طرح موضوع بسیار ناراحت شد. راجع به آبلیموهایی که برای در بازار هست و استاندارد هم علامت داره. من این صحبت نمی‌کنم. آفرین. حداقل گفتن من در این مورد صحبت نمی‌کنم. به جای اینکه مردم رو بپیچونن و آسمون ریسمون ببافن گفتن صحبت نمی‌کنم. اصلا اصولاً چه نیازی داره که ایشون پاسخگو باشن، یعنی ببخشید صحبت کنن؟ کدوم یکی دیگه از مسئولین راجع به گلکاریاشون صحبت میکنن که ایشون صحبت کنن؟ الان حدود دیگه میگم هر روز حرفی میزنن. اما اصلا اینا رو ولش کنین. بالاخره این نظام مقدس یه نکته مثبت هم باید داشته باشه دیگه، یه دستاوردی چیزی. تازه ترین دستاوردهای صنعت دفاعی کشور به نیروی زمینی ارتش رفت. این خوبه. حالا بگذاریم که ارتش زیاد به درد مردم نمیخوره، ولی بالاخره یه دستاورده دیگه. خب یکی از این دستاوردها چیه؟ تک تیرانداز شاهر یکی از این دستاوردهاست. یه خورده همچین درازه، ولی این تک تیرانداز شاهر داره چیه؟ یه خورده بیشتر توضیح بدین. تک تیرانداز شاهر امروز نمونهش در هیچ ارتشی وجود نداره. آها اینه، بله. مخصوصا در ارتش‌هایی که من میشناسم، یعنی ارتش‌های کشورهای اطراف ما، ارتش خاورمیانه، همچین سلاحی وجود نداره که تک تیراندازی باشه با نواخت تیر بسیار خوب و با برد بلند بالای 3 کیلومتر. این تک تیرانداز حتی علیه بالگرد هم کارساز است، حتی علیه ادوات زرهی در نقاط آسیب پذیر اونها مگر اصابت کنه کارساز است. تک تیرانداز علیه بالگرد و ادوات زرهی کارسازه؟ ایران به تکاوران و دلاورمردان نیروی زمینی تحویل داده شد. خب با این همه گرد و خاک و شعله‌ای که موقع تیراندازی با این تک تیرانداز بلند میشه که درجا تشخیص بدن کجا قایم شده. با یه خمپاره میزنن تو مغز تک تیرانداز فلک زدهش که با این تک تیرانداز داره تک تیراندازی میکنه. خب برای همین هیچ ارتشی از همچین تک تیراندازی استفاده نمیکنه، حتی تو منطقه خودمون. لوله ضد هوایی کندین، دو تا پایه زیرش گذاشتین، نصفش گذاشتین تک تیرانداز شاهد. حتما 1000 میلیارد تومانی هم خرج ساخت این تک تیرانداز کردین. اتفاقا رئیس جمهور منتخب هم هفته پیش تشریف برده بودن وزارت دفاع تا از بعضی از این دستاوردها بازدید کنن و یه چیز خیلی بامزه ای راجع به یکی از همین دستاوردها و کار بزرگی که اونجا انجام شده گفتن. کارهای شما موجب غرور، موجب افتخار. شما یه هواپیمایی که مال دهه 60 دارید نوش میکنید، قبراقش میکنید، بازسازیش میکنید، از لاستیکش گرفته تا اویونیکش، تا سلاحش، تا بالبدنش، تا موتورش، دارید کار بزرگی میکنید به هر حال. بله کار بزرگی که هواپیمای F5 آمریکایی که مال دهه 60 میلادی هست و رنگ آبی بهش بزنن، یه باله الکی هم پشتش بذارن، قبراقش کنن، اسمش هم بذارن صاعقه، بعد بگن ما ساختیم. کار بزرگیه واقعا. خودمونیم ما تا حالا هیچ کس در نظام مقدس همچین متلکی به صنایع دفاعی کشور ننداخته بود. صحبت از آقای روحانی شد، بعد نیست یک سری بزنیم با هم به آخرین کنفرانس مطبوعاتی ایشون در روز شنبه 8 شهریور ماه. در زمینه مسائل داخلی و سیاسی همه تلاش ما اینه که اونهایی که زیستشون در شکاف ها هست به اونها بفهمانیم که این شکاف ها رو به پایان خواهد. سیاست داخلی، زیست، شکاف خیلی پیچیده شده، من که نفهمیدم. میشه یه خورده بیشتر توضیح بدین؟ شکاف های سیاسی و اجتماعی رو کم میکنیم، ملت واحد میخواییم باشیم، امت واحدی میخواییم باشیم. آها اون شکاف ها رو میفرمایین، یعنی منظورتون اینه که یک عده‌ای از سیاسیون در حال حاضر در کشور در اون شکاف ها زیست میکنن که وقتی به گفته شما اون شکاف ها بسته بشه اونها دیگه زیست نخواهند کرد. خب خوب اگر موفق بشین، ولی من اجالتا در حال حاضر نگران زیست خود شما هستم، چون اصولا در نظام مقدس یک خط سیاسی بیشتر زیست نمیکنه و اون خط دیگه اگر خدایی نکرده بخواد از این خط جدا بشه و بین شکافی به وجود بیاد، توسط اون خط اصلیه پاک میشه و اونجوری شکاف هم از بین میره. کشور ما یک دولت بیشتر نداره. در مسائل اجرایی تصمیم گیری با دولت هست
و دولت تصمیمات خودش رو عمل خواهد کرد در چارچوب وعده هایی که در انتخابات رئیس جمهور به مردم داده و در چارچوب قانون. هیچ یک از وعده هایی که ما به مردم دادیم ازش عقب نشینی نخواهیم کرد. باشه ببینیم و تعریف کنیم. ولی تا الان که از این حرفا زیاد زدین و هر وقت رفتیم پیش آقای بزرگ که موافقه هیچ کدوم از اون وعده های شما نیست، فقط گردنتون رو کج کردین و صداتون هم در نیومده. مثل اینکه مجبورتون کردن. حالا اگر یه جایی شما رو مجبور کردن که یک راه دیگری را انتخاب کنید، چیکار میکنید؟ و اگر جایی بخوان ما رو مجبور کنن که راه دیگری رو انتخاب بکنیم، حتما قبل از گردش به راست یا چپ به مردم خبر میدیم. به مردم خبر میدین که چی بشه؟ و اگر مردم به ما اجازه دادند این کار رو خواهیم کرد. پس اون کار رو خواهیم کرد، چون مردم که اجازه خودشون هم ندارن، بعد به زور برن به بهشت، چه برسه به اجازه شما رو. بازم از اون حرفا زدین آقای روحانی. بگذاریم، چون وقت کمه، میریم به سراغ اهم موضوعاتی که در این کنفرانس مطرح شد. در زمینه مسئله هسته‌ای مبنای ما ادامه مذاکرات با 5 به اضافه 1 هست. اگر زیاده خواهی در کار نباشه و اگر صداقت در طرف مقابل باشه، همونطور که طرف ایرانی هم صادقانه حرکت میکنه و هم جدی است، ما در فرصت باقی مونده میتونیم به تفاهم و توافق نهایی دست پیدا کنیم. البته اگر هم دست پیدا نکردیم، اگر هم نرسیم، همونطور که بارها گفته شده، هیچ فاجعه‌ای رخ نمیده. هیچ فاجعه‌ای رخ نمیده. پس اساسا نیازی هم نیست شما در این کنفرانس مطبوعاتی اینقدر راجبش حرف بزنین، ذهن خودتون رو باهاش مشغول کنید. البته مسیر یه مقدار پیچیده است. نمیدونم با این همه صداقت ما چرا باز مسیر اینقدر پیچیده است. اصلا مبنای ما در سیاست خارجی چیه؟ مبنای ما در سیاست خارجی این هست که چهره واقعی ایران، چهره واقعی انقلاب اسلامی به جهانیان معرفی بشه. یعنی این چهره‌ای که تا الان توسط امام راحل و مقام معظم رهبری به دنیا معرفی شده بوده، چهره واقعی انقلاب اسلامی نبوده و شما میخواین یه چهره جدید معرفی کنید. ما هم برای شما آرزوی موفقیت داریم، چون اون چهره قبلی چهره زشتیه. اما تا وقتی آقای بزرگ زمام امور کشور رو به دست گرفتن، چهره انقلاب اسلامی همون چهره است. و من تشکر میکنم از مقام معظم رهبری که در ملاقات اخیرشون با سفرا ایشون هم تقویت کردند تیم مذاکره کننده رو. تقویت با مقایسه چهره سرپرست تیم مذاکره کننده قبل و بعد از دیدار با رهبری میشه به میزان اون تقویت پی برد. واقعا خبرنگار محترم روزنامه کیهان جناب آقای مهدی تیماجی. جناب آقای رئیس جمهور، همونجور که مستحضر هستید، رهبر معظم انقلاب بر فاصله گذاری دولت با فتنه‌گران تاکید فرمودند و فتنه رو خط قرمز نظام اعلام کردند و از وزرا خواستم به تعهدات خود در جریان رأی اعتماد پایبند باشند. برنامه دولت محترم برای عمل به این توصیه خیرخانه چیست؟ بله چیست؟ این به همون وعده ها مربوط میشه. چیست؟ همه نکاتی که مقام معظم رهبری در دیدار در محضرشون فرمودن، دولت برای همه اونها برنامه ریزی خواهد کرد، اونها رو اجرایی و عملیاتی خواهد کرد. مسائلی هم که مربوط به سالهای گذشته است و در کشور وجود داره، به هر حال ما در چارچوب قانون عمل خواهیم کرد. در چارچوب قانون عمل خواهیم کرد یعنی چی؟ صادقانه، نپیچیده. کسی اگر محکومیتی داره، خب ما یه قوه قضاییه فردی رو محکوم کرده و محکومیتش برای اینه که طرف از حقوق اجتماعی محروم بشه، یعنی دادگاه فردی را برای استفاده از حقوق اجتماعی محروم کرده. اگر ما به قانون عمل میکنیم، به حکم دادگاه عمل میکنیم. پس تا کسی به دادگاه نرفته باشه و محکوم نشده باشه، از حقوق اجتماعیش نباید محروم بشه.
شما میدونین، همین مردم هم میدونن که اون کسانی که خط قرمز برجسته آقای بزرگ هستن و شما نمیخوای اینجا بهشون بگی فتنه، هیچ دادگاهی براشون تشکیل نشده و از حقوق اجتماعیشون هم محروم شدن. ولی تخیلی این که یه آقای در یه عکسی بوده، حالا اینجوری ما نمیپذیریم که کسی بخواد بر مبنای توهمات فردی رو محکوم بکنه یا به دولت بگه که این فرد محروم از حقوق اجتماعی. یعنی رهبری متوهمه؟ آقا جان بر مبنای همین تخیل و توهم در نظام مقدس مردم رو محکوم که هیچی، به زندان هم انداختن، اعدام هم کردن. بر مبنای همین تخیل و توهم بود که رهبری دستور استیضاح وزیر علوم شما رو صادر کردن. یادتون هست که ما از استیضاح وزیر نگرانی نداشتیم و نداریم، به دلیل اینکه استیضاح راه دولت رو تغییر نخواهد داد. این تغییر نخواهد داد؟ پس یعنی هیچ کدوم از نگرانی‌های اون نمایندگان مجلس رفع نخواهد شد؟ نگرانی‌های نمایندگان مجلس که یادتون نرفته. بازگرداندن دانشجویان آشوبگر علیرغم نظریه مخالف وزارت اطلاعات که به واسطه نامه وزارت اطلاعات از رویه قانونی جذب عناصر بی‌صلاحیت در دانشگاه‌ها، نامه وزارت اطلاعات در مورد ورودی‌های سال 92 که 140 نفر در پذیرش کارشناسی ارشد و 23 نفر در دوره دکترا رو که ثبت نام کردید چه کردید؟ از اصولمون دفاع کنیم، از اسلام دفاع کنیم، از انقلاب دفاع کنیم، از خون شهدا دفاع کنیم. بله، ما در کشوری زندگی میکنیم که وزارت اطلاعات اون باید استعلام کنه که کی میتونه دانشگاه بره، نه مثلا یک مرکز حساس نظامی یا مثلا یک وزارتخونه دولتی. دانشگاه. و وزیر علوم اون استیضاح میشه که چرا مثلا گذاشتی این 20 نفر برن در رشته دکترا ثبت نام کنن. نمره ردی دولت نروژ در واحد آزاداندیشی، تلاش دانشجوهای ایرانی برای عبور از تبعیض علمی. کفاش، دانشجوی ایرانی دکترای مواد در نروژ، او به دستور پلیس امنیت باید 1 ماه دیگر تنظیم رساله‌اش درباره کاهش دی اکسید کربن در تولید فرومنگنز را رها و خاک نروژ را ترک کند. پلیس نروژ با این اقدام یک سنت دیرینه دانشگاهی را به چالش کشیده است. اگر پلیس نروژ اجازه ندهد که یک دانشجوی غیر نروژی در دانشگاه‌های نروژ ادامه تحصیل بدهد، کار زشتی کرده است و در آزمون آزاداندیشی رد شده است. اما اگر در ایران به یک دانشجوی ایرانی اجازه تحصیل داده نشود، کار زشتی انجام نشده است و در آزمون آزاداندیشی قبولن. واقعا خجالت هم چیزی خوبی هستا. در ضمن سرشکستگی اخراج اون دانشجوی ایرانی در نروژ هم به پای نظام مقدسه که یک چنین چهره ترسناکی از ایران در دنیا درست کرده. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. با تشکر از تلویزیون اندیشه و با تشکر از همه شما که همراه برنامه بودید. اگر این برنامه را مفید یافتید در اشتراک گذاری آن شدیداً کوشا باشید. به صفحه فیسبوک برنامه سر بزنید و من را از نظراتتون راجع به برنامه آگاه کنید. تا دیداری بعد، شب و روزتون خوش. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.